أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تختی نمبر 5 تنوین. میم الف دو زبر من، میم دو زیر من، میم دو پیش من، من میم من. با الف دو زبر بن، با دو زیر بن، با دو پیش بن، بن بن بن. و الف دو زبر ون، و دو زیر ون، و دو پیش ون، ون ون ون. فا الف دو زبر فن، فا دو زیر فن، فا دو پیش فن، فن فن فن. ثا الف دو زبر ثن، ثا دو زیر ثن، ثا دو پیش ثن، ثن ثن ثن. ذا دو زبر زن، زال دو زیر زن، زال دو پیش زن، زن زن زن. ضا الف دو زبر ظن، ضا دو زیر ظن، ضا دو پیش ظن، ظن ظن ظن. زا الف دو زبر زن، زا دو زیر زن، زا دو پیش زن، زن زن زن. سین الف دو زبر سن، سین دو زیر سین، سین دو پیش سن، سن سین سن. صاد الف دو زبر صن، صاد دو زیر صن، صاد دو پیش صن، صن صن صن. تا الف دو زبر تن، تا دو زیر تن، تا دو پیش تن، تن تن تن. دال دو زبر دن، دال دو زیر دن، دال دو پیش دن، دن دن دن. قا الف دو زبر قن، قا دو زیر طن، قا دو پیش طن، قن طن قن. را الف دو زبر رن، را دو زیر رن، را دو پیش رن، رن رن رن. نون الف دو زبر نن، نون دو زیر نین، نون دو پیش نون، نن نین نن. لام الف دو زبر لن، لام دو زیر لن، لام دو پیش لن، لن لن لن. ضا الف دو زبر ظن، ضاد دو زیر ظن، ضاد دو پیش ظن، ظن ظن ظن. یا الف دو زبر جن، یا دو زیر جن، یا دو پیش جن، جن جن جن. شین الف دو زبر شن، شین دو زیر شن، شین دو پیش شن، شن شن شن.
جیم الف دو زبر جن، جیم دو زیر جن، جیم دو پیش جن، جن جن جن. کاف الف دو زبر کن، کاف دو زیر کن، کاف دو پیش کن، کن کن کن. قاف الف دو زبر قن، قاف دو زیر قن، قاف دو پیش قن، قن قن قن. خا الف دو زبر خن، خا دو زیر خن، خا دو پیش خن، خن خن خن. غین الف دو زبر غن، غین دو زیر غن، غین دو پیش غن، غن غن غن. حا الف دو زبر حن، حا دو زیر حن، حا دو پیش حن، حن حن حن. عین الف دو زبر عن، عین دو زیر عین، عین دو پیش عن، عن عین عن. ہا الف دو زبر ہن، ہا دو زیر ہن، ہا دو پیش ہن، ہن ہن ہن. حمزہ دو زبر ان، حمزہ دو زیر ان، حمزہ دو پیش ان، ان ان ان.